مسئله 5.75. تو این سوال یه سطح مقطع داده شده که حول محور Z دوران میکنه. صورت سوال میگه که مساحت ایجاد شده توسط این سطح مقطع رو به دست بیارید و همینطور حجمی که ایجاد میکنه رو به دست بیارید. خب برای این کار ابتدا بریم مساحت این سطح رو به دست بیاریم. مساحت این سطح به چه شکلی حساب میشه؟ A مساحت برابر با خب مساحت سطح رو به این شکل حساب میکنم. میگم که یه مستطیل اینجا داریم، میشه B ارزش B هست ضرب در 3B به اضافه یه مستطیل یه مربع هم اینجا داریم ابعاد B ضرب در B به اضافه 2 تا ربع دایره 2 تا P شعاع به توان 2 چهارم PR2 چهارم. خب این مساحت رو اگر حساب بکنیم میشه 5.57 B2. این مساحت داده شده توی شکل هست. خب بریم محیط این شکل رو هم حساب کنیم. محیط این شکل L می شود این طول که هست 3B به اضافه 2 تا B بالا و پایین داریم، پس به اضافه 2 تا B به اضافه یه دونه B هم اینجا داریم چون این یه ربع دایره هست، یه دونه B هم اینجا داریم پس به اضافه یه B دیگه میکنم به اضافه 2 تا محیط ربع دایره به اضافه 2 تا محیط دایره میشه میشه 2P شعاع 2P B به اصطلاح تقسیم بر 4 هم میکنم به خاطر اینکه ربع دایره هست. پس اینجوری میتونم محیط این دایره رو حساب کنم، محیط این شکل رو حساب کنم. محیط این شکل رو هم اگر حساب کنیم میشه 9.14 B. خب حالا مساحت رو داریم، محیط رو هم داریم، بریم مرکز سطح این شکل رو حساب کنیم ببینیم مرکز سطح این شکل توی چه موقعیتی قرار داره. خب x بار میشود از رابطه x بار برابر با سیگما x آی تقسیم بر سیگما آی استفاده میکنم. خب ما شکل هایی که داریم چه شکلی هست؟ یه دونه مستطیل داریم اینجا می نویسم ابعادش میشه B ضرب در 3B ضرب در مرکزش وسطش هست فاصلش تا محور میشود یه 2B این هم B هست نصفش میشه 2.5B ضرب در 2.5B. این میشه مساحت ضرب در فاصله برای شکل یک یا برای مستطیل اول به اضافه. خب برای این مستطیل بنویسم این مربع بنویسم این مربع ابعادش هست P ضرب در B ضرب در فاصله مرکز سطحش رو بایستی بسنجیم میشه یه 2B یه دونم B اینجا داریم یه نصف B هم داره میشه 2 و 1 3.5 ضرب در 3.5 پس ضرب در 3.5 B. این هم برای شکل مربع دوم یا شکل دوم و 2 تا دونه ربع دایره هم داره. مساحت ربع دایره میشه به اضافه 2 تا مساحت ربع دایره P B2 چهارم ربع دایره 2 تاش P B2 چهارم 2 تا ربع دایره ضرب در مرکز سطح ربع دایره ها. یعنی ربع دایره میدونیم که مرکز سطحش توی فاصله 4R سپیوم از قاعده قرار داره اگر شعاع دایره R باشه پس یه فاصله 4R سپیوم لازم داره. خب چه مقدار میشه یه 2B یه دونه هم B یه دونه هم 4R سپیوم این فاصله پس میذارم ضرب در 3B به اضافه با 4 شعاع تقسیم بر 3P. این میشه صورت ما و مخرج هم که مساحت رو بایستی بذارم 5.57 B2. خب اگر این مقدار رو حساب کنیم محل مرکز سطح میشه 2.94 B و خب انتظار هم داریم که تقریبا همین عدد به دست بیاد. چرا؟ به خاطر اینکه اگر مستطیل کامل بود یه 2B و یه B میشد 3B وسطش میشد ولی الان شده 2.94 به خاطر اینکه این دوتا گوشه کم هست کسر شده و خب یه مقداری مرکز سطح به سمت چپ حرکت میکنه 2.94 B. خب حالا مرکز سطح رو داریم میتونیم بریم حجم رو و سطح رو پیدا بکنیم. خب آیه S یا مساحت این در از شکلی که ایجاد میشه محیط این سطح ضرب در
محیط دایره‌ای که دوران میکنه. خب محیط سطح رو داریم 9 / 14. محیطی که دوران میکنه یا دایره‌ای که این سطح حولش دوران میکنه میشه 2p ضرب در شعاعش رو داریم 2/94. 2/94 b. خب پس مساحت هم 9/14 b بود، اینجا هم 2/94 b. اگر مقدار مساحت رو حساب بکنیم میشه تقریبا 102/9 b2. برای محاسبه حجم چی؟ VS. خب حجم میشه مساحت، مساحت میشد محیط ضرب در محیط دوران، حجم میشه مساحت ضرب در محیط دوران. مساحت چقدر هست؟ 5/57. محیط دوران چقدر هست؟ 2p ضرب در فاصله مرکز سطح، 2p ضرب در 2/94 b. اینجا هم 5/57 b2. و اگه حجم رو حساب بکنیم حجم میشود تقریبا 103/9 b3.